رخشان بود فردای من چون فرد فردای وطن، چون کردم در قلب هم در دیده جای وطن. میهن مرا چون مادر زارم نوازش میکند، سر می نهم از این سبب هر لحظه در پای وطن. سرچشمه الهام من چون مهر پاکی میهن است، در دفتر و دیوان من ثبت است انشای وطن. اگر عشق دلبر در دلم جا گشت در عهد شباب، اما زی دور کودکی من گشته شیدای وطن. مادر بزاد ارچی مرا میهن مرا تربیه کرد، از این رو همیشه میکنم خدمت به فردای وطن. مسئول خود را بشمرم در نزد قوم و ملتم، از اینجاست دارم دایما در دل تمنای وطن. هرگز نبتوانم برون از خاک میهن زیستن، من عاشق کوه و تل و دامان صحرای وطن. تا از شمیم نکهت عشق شوم سرمست‌تر، گل چینم از گلخانه خوشبو و زیبای وطن. چون با تمامی هستیم خدمت به میهن میکنم، رخشان بود فردای من چون فرد فردای وطن. 33مین سالگرد مستقلی ازبکستان مبارک باشد.